تمرین شماره 12 پیش درآمد سه‌گاه از ساخته‌های علی اکبرخان شهنازی. سه‌گاه فاسوری داریم که علامت سرکلش هست فای سوری و سی کرون. کوک پیشنهادی خود کتاب برای این قطعه می لا ر فای سوری بوده که سیم چهارم رو کمی کوکش رو شلتر میکنیم، میشه فاسوری. ریتم دو ضربی هست، هر چنگ رو برابر یک شماره قرار میدیم و با سرعت پایین شروع به نواختن میکنیم. تو منزل وقتی تو دستتون تو ذهنتون جا افتاد ذره ذره سرعت رو ببرین بالاتر. 1 2 3 4 سکوت. فا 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 مزد میخوام. فا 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 تکرارش. فا فا آکسان داریم. فا دو دو سی لا سی دو لا سی دو سی ره سی دو سی ره. تکرار. 1 2 3 4 دو سی لا سول فا. سکوت. ره دو ره. تکرارشو دادم. دو سه سکوت. دو سری دو ره می ره دو سی لا سکوت. لا سی دو سی لا سول فا. سه چهار. 1 2 3 4 فا. ادامه. فا فا ره فا. دوبل نوت سول و می. انگشت چهارم که میشه می و انگشت دوم که میشه سول. قشنگ نوک انگشت می و سول با هم اول جدا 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 بزنید که گیر نکرده باشه و با هم دیگه سول و می با هم. پس این می این سول جدا جدا انگشتتون انگشت چهارم قوس داشته باشه به سیم اول گیر نکنه و اینکه با هم. پس این سول اینم می با هم. ره دو ره فا ره فا. این تمرین دوبل نوتا رو میتونین انجام بدیم، یعنی میو داشته باشین با خود سیم اول انگشت چهارم اینجوری جدا جدا میذارم که بدونین هم باید یه صدا بده همین که به سیم پایینی گیر نکنه. حالا با فا میتونیم انگشت اول رو بذاریم رو سیم اول که بشه مثلا این می با فا. دوبل نوتش صدای خوب نمیده، فاصله دوم میشه، ولی حالا تمرین حالا با سول می با سول این رو میتونید رو سیم‌های مختلف تمرین کنید که انگشت چهارمتون به سیم پایینی گیر نکنه. ره دو ره فا ره فا دو سی دو می دو می. میان انگشت چهارم بگیریم. ره سی دو سی دو سی دو دو ره دو سی سی لا سی دو ره سی. تکرارش. یا میتونیم بم ها رو یعنی سیما چهارم بزنیم بم می بم ره بم دو بم سی یا این مدلی، یا بزنیم سکوت سکوت می سکوت ره سکوت دو سی. دوتا مدلش رو تمرین کنیم. سی لا سی دو ره سی دو می ره. سکوت. ادامهش. سکوت. توی همه فیلم ها عرض کردم که هدف از تولید این ویدیوها خدمت و کمک خیلی کوچیکی است به اون دسته از عزیزانی که دسترسی به معلم و کلاس ندارن، وگرنه هیچ گونه ادعایی خدای نکرده
پشت هیچ کدوم از این فیلم وجود نداره. اگر که سوال یادی بود با شماره تلفنی اول فیلم یا با موبایل خودم 0912 218 61 97 تماس بگیرید. با کمال میل در خدمت شما خواهم بود.